در شهر پشاور پاکستان، حزب‌های سیاسی و فعالان جماعت شهروندی در جمع آمد حمله طالبان بالای یک مکتب زیر حمایه نظامیان را محکوم کردند. حمله 16 دکبر حیات بیش از 141 نفر را از بین برده است. روز جمعه که روز سیوم و آخرین ماتم به یاد قربانی‌های این حمله بود، والدین مکتب بچه‌های فوتیده و نجات یافتگان در کنار مکتب گل گذاشتند. دانشجویان مربوط با اتحادیه جوانان این منطقه و هواداران حزب دنیوی عوام ملی بر ضد طالبان و تروریسم چاره‌بینی‌های اعتراضی دایر نمودند. در شهر اسلام آباد پاکستان باشد، اعضای گروه دینی اهل السنه و الجماعت در نزد مسجد سرخ گرد آمده از مأمور این مسجد عبدالعزیز پشتیبانی کردند. اخیراً عزیز از گروه جنگجوی دولت اسلامی حمایت کرد که در تاریخ 18 دکبر باعث جمع آمد اعتراضی بر ضد او شد. همین گونه در گذشته عزیز از طالبان پشتیبانی کرده مورد تنقید قرار گرفته بود. گروه دینی اهل السنه و الجماعت با احساس ضد شیعه معروف است. در ایرکوتسک روسیه ساکنان این شهر سیبیر اعتراضی دسته‌جمعی تشکیل نموده بر ضد اصلاحات انتخاب میر این شهر صدا بلند کردند. هدف از اصلاحات لغو انتخاب مستقیم رئیس این شهر است. 24 دکبر وکیلان شورای ولایت ایرکوتسک که انتخاب رئیس شهر ایرکوتسک را به عهده وکیلان مردمی این شهر واگذار خواهد کرد آواز می‌دهند. در پایتخت ارمنستان شهر یریون اعتراضگران تقاضا کردند که در دوره بحران مالی نرخ مواد نیاز اولیه و غذا زیر نظارت باشد. روز 17 دکبر درم ارمنی به پایین‌ترین نقطه در مقابل دلار امریکا سقوط نمود، ولی بعد کمی قرب درم بالا رفت. بسیاری از تاجران ارمنی یا نرخ‌ها را بالا بردند و یا تجارتشان را متوقف کردند. اعتراضگران از فروشگاه‌های بزرگ یا خود سوپرمارکت‌ها درخواست نمودند که نرخ را پایین برند تا مورد تحریم مشتریان قرار نگیرند. در مرکز پایتخت گرجستان گردهمایی بر ضد قانون برپا شد که به پلیس اجازت می‌دهد بدون امر خاص گفتگوی تلفنی شهروندان را گوش کند. اعتراضگران میگویند آنها تصمیم دارند این قانون را که ماه نوامبر تصویب شده است برای ارزیابی به محاکمه دادگاه کانستیتوسیونی کشند. در دوره حکمرانی پرزیدنت سابق گرجستان میخائیل سااکاشویلی یک چند قضیه ثبت گفتگوهای تلفنی از سوی پلیس باعث تنقید شدید حاکمیت او شده بود.